میدونستی شرکت‌های دخانیاتی توی سال حدوداً 87 میلیارد دلار هزینه تبلیغات میکنن؟ خب قطعا این شرکت‌ها نمیتونن برن این هزینه رو توی تلویزیون انجام بدن یا بیان توی مجله عکس سیگار رو چاپ کنن یا اینکه حتی بیان توی سطح شهر بیلبورد بزنن. پس این هزینه کجا داره مصرف میشه؟ سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدین به روز 7 دوره TTAC، دوره‌ای که قراره توش برای همیشه سیگار رو ترک بکنین و از شر سیگار خلاص بشین. خب تا اینجای دوره ما اومدیم کاملا گره های ذهنی که توی مغز هر سیگاری هست و باز کردیم، مثل اینکه سیگار به من آرامش میده، سیگار استرسمو برطرف میکنه، سیگار تمرکزمو میبره بالا، سیگار بعد از قهوه چرا میچسبه، سیگار توی رانندگی چرا میچسبه. همه اینا رو باز کردیم و دیدیم اینا همش توهمات و تصورات غلطیه که توی ذهن ما سیگاریا ثبت شده و همین باعث شده که ترک کردن سیگار برامون یک کار فوق‌العاده مشکل بشه و غولی مثل سیگار توی مغزمون پدیدار بشه. که اومدیم کاملا این موارد رو بررسی کردیم و تصمیم گرفتیم که این غول رو از اون بالا، از اون جایگاه بالایی که بهش دادیم بکشیم پایین و بندازیم زیر چک و لغد خودمون. بهتون پیشنهاد میکنم اگر الان به ما اضافه شدین حتما برین از ویدیوی روز اول دوره رو نگاه کنین، به کلیدها و راهکارهایی که بهتون میدیم عمل کنین، بعد بیاین سراغ این ویدیو و این ویدیو رو استارت بزنین. چون تاثیرگذاری این ویدیوها به این صورته که شما باید ویدیوها رو به ترتیب ببینین و این اطمینان رو بهتون میدم که اگر ویدیوها رو به ترتیب نگاه کنین و به کلیدها و راهکارهایی که بهتون گفتم عمل بکنین، در پایان این دوره تبدیل به یه آدم غیر سیگاری شاد میشین، یه آدمی که دیگه نیازی به اراده برای ترک سیگار نداره، یه آدمی که دیگه هیچ حس محرومیتی نسبت به سیگار نداره و با ترک کردن سیگار نه عصبی میشین، نه پرخاشگر میشین، نه احساس ضعف میکنین و هیچ حس منفی بعد از ترک سیگار سراغتون نمیاد. بعد از بررسی همه این دلیل ها رسیدیم به این که دلیل سیگار کشیدن ما در اصل دو موضوعه: یک، اعتیاد به ماده خبیثی مثل نیکوتین و دو، شستشوی مغزی که توی 2 جلسه قبلی در مورد اعتیاد به نیکوتین کاملا صحبت کردیم، در مورد تأثیرات نیکوتین روی بدنمون که به شدت ضعیفه و به این نتیجه رسیدیم که ترک کردن نیکوتین به شدت آسونه و تنها چیزی که توی ترک ما را اذیت میکنه کنترل ضمیر ناخودآگاهمونه که توی این دوره بهش کامل میپردازیم و سکان ضمیر ناخودآگاهمون رو دستمون میگیریم و به همین دلیله که در پایان دوره به شکل عجیب و غریبی و راحت تر از اون چیزی که فکرشو میکنین سیگار رو میذارین کنار و راحت میشین. توی این جلسه و جلسه بعدی به مورد دوم اشاره میکنیم که بحث شستشوی مغزی هست. بذاریم با یه داستانی که برای خودم اتفاق افتاده شروع کنیم بحثو. من یه دوستی دارم که به شدت آدم عجیب و غریبیه و الان حدوداً 5 ساله که تصمیم گرفته از زندگی شهری فاصله بگیره و رفته توی روستایی سمت شمال کشور، یه مزرعه‌ای برای خودش درست کرده و داره زندگیشو میکنه. توی این روستا کلاً 5 تا خانوار بیشتر زندگی نمی کنن و هیچ آدم سیگاری توی اون روستا وجود نداره و دوست من هم سیگار نمیکشه، همسرش هم سیگار نمیکشه و کاملاً پاک و سالم دارن زندگی میکنن. 3 سال پیش دوستم منو دعوت کرد و من حدوداً 1 هفته رفتم پیششون بابت اینکه حال و هوام عوض بشه. این دوست من یه پسر بچه‌ای داره به اسم علی که اون موقع حدوداً 6 سالش بود. من برای علی از تهران یه دونه از این دفترهای رنگامیزی گرفتم با یه بسته مداد رنگی به عنوان کادو. وقتی بهش دادم خیلی ذوق کرد و شروع کردیم با همدیگه بازی کردن و این دفتره رو رنگامیزی کردن. خیلی مشغول رنگامیزیه بودیم که من دیدم علی این مداد رنگی رو حالت سیگار گذاشته لب دهنش و داره هی باش بازی میکنه، هی لای انگوشش گرفته و داره درش میاره و میکشش و بعد بهش گفتم که این چه کاریه علی؟ برای چی این کار انجام میدی؟ با همون صدای بچگانش گفتش که دارم سیگار میکشم عمو.
خیلی باحاله نه؟ خب این کاری بود که منم وقتی بچه بودم انجام میدادم، ولی خب تقریبا دور اطرافیان من خیلی هاشون سیگاری بودن و من برای تقلید کردن از اونها این کار رو انجام میدادم. ولی جالب قضیه اینه که علی هیچ آدم سیگاری دور و برش نبود و حتی شاید تو اون سن هیچ آدم سیگاری رو تا حالا از نزدیک ندیده بود. ولی چجوری این حرکت رو یاد گرفته بود؟ از کجا یاد گرفته بود؟ برام جالب شد. بهش گفتم تو این از کجا یاد گرفتی؟ گفت سوپرمن. وقتی دقت کردم دور اطراف رو نگاه کردم دیدم که توی اتاقش همش این لوگوهای سوپرمنه، لباس سوپرمن داره، عشق سوپرمن این بچه. بعد اومدم تحقیق کردم، دیدم توی فیلم سوپرمن لوئیس لین توی سوپرمن 2 بالای 40 بار مارک سیگارش رو نشون داده. دوستان شرکت‌های دخانیاتی به شدت توی تبلیغات قوی عمل میکنن چون راهی به جز تبلیغات ندارن. شاید براتون جالب باشه بدونین روزانه 70 میلیون نخ سیگار داره توی کشور ما کشیده میشه. یعنی حدوداً 3.5 میلیون پاکت روزانه داره خریده میشه از سوپرمارکت‌ها و جاهای مختلف و کشیده میشه توسط مردم. الان سال 1404 اگر میانگین قیمت یه پاکت سیگار رو بگیریم 50,000 تومان، یعنی روزانه 175 میلیارد تومان داره هزینه خریدن سیگار میشه. با یه 2 تا 4 تای ساده این مبلغ سالانه میشه بالای 65,000 میلیارد تومان. یعنی شرکت دخانیات داره سالیانه 65,000 میلیارد تومان به جیب میزنه با تهیه و فروختن این سیگار لعنتی. این فقط تو کشور خودمونه با 80 میلیون جمعیت. اگر اینو تو ابعاد بزرگتر و سطح جهانی بخوایم ببینیم خیلی عددها عجیب و غریب میشه که اصلا دیگه ترسناک میشه یه جورایی. اول ویدیو گفتم هزینه تبلیغاتی که شرکت‌های دخانیاتی دارن سالانه انجام میدن بالای 87 میلیارد دلاره. و ترسناکتر از این چیه؟ اینه که توی جهان دارن سالانه حدوداً 5 میلیون آدم جون خودشونو برای سیگار کشیدن از دست میدن. این رقم توی کشور ما سالانه 103,000 نفره. 103,000 تا ایرانی سالانه دارن جونشونو برای سیگار کشیدن از دست میدن. وقتی این اتفاق میفته تنها راهکاری که به مغز شرکت‌های دخانیاتی میرسه چیه؟ جذب مشتری جدید. خب بهترین مشتری که میتونن جذب بکنن کدوم قشره؟ بله، جوونا، نوجوونا و بچه هایی که تازه به پا به سن میذارن، کلشون باد داره، اطلاعات دقیقی ندارن، تاثیرگذاری بیشتری میتونن روشون داشته باشن و اینا رو خیلی راحت میشه هدف گرفت و دستشون سیگار داد. جالبه بدونین 73% از کارتونایی که برای بچه ها داره ساخته میشه توش یه اشاره مستقیم یا غیر مستقیم به سیگار هست. اینا الکی اتفاق نیفتاده. اینا توطئه کثیف و راه بازاریابی کثیفیه که شرکت‌های دخانیاتی دارن انجام میدن. ما از زمان تولدمون توی بمباران تبلیغاتی نسبت به سیگار از جنبه‌های مختلف، سریال‌های تلویزیونی که ساخته میشه، فیلم‌های سینمایی که ساخته میشه، معروفترین و شخصیت اصلی داستان آدمی که فوق‌العاده قدرتمنده، یه قدرت خارق‌العاده داره، آدمی که فوق‌العاده با دانشه، آدمی که فوق‌العاده شخصیت محبوبی داره سیگار میکشه و ما داریم اینو میبینیم و این توی ضمیر ناخودآگاه ما داره تأثیر میذاره. توی سریال‌های تلویزیونی جدید دائما داره سیگار میکشه، نقش اصلی داستان. هیچ وقت یادم نمیره یه فیلمی داشتم میدیدم، فوق‌العاده فیلم معروفی بود، الان مغزم یاری نمیکنه اسمش چی بود، ولی توش یه جنگنده نظامی بود که لحظه آخر مرگش که دیگه تیر خورده بود و داشت میمرد، سیگار لب دهنش بود و شروع کرد به سیگار کشیدن.
یا یه فیلم دیگه ای بود که طرف رو چوخه اعدام بود، بهش گفتن آقا یه درخواست اگر داری بکن، ما اون انجام بدیم و بعدش هم اعدامت میکنیم. گفت یه نخ سیگار به من بدید. خب اینا توی مغز ما هست، حک میشه که آقا سیگار چیزیه که یک، ما به شدت نیاز داریم، دو، در بدترین شرایط بهمون آرامش میده، و این که کسی که سیگاری بشه تا لحظه آخر عمرش سیگار میکشه. اینا باورای غلطیه که به خورد ما دادن. نوجوانی که توی کارتون هایی که داره میبینه دائم داره سیگار رو میبینه، نوجوانی که فیلم های سینمایی که پدر مادرش میبینن، سریال هایی که داره شب تو خونه پخش میشه، دائما شخصیت اصلی داستان داره سیگار میکشه. نوجوانی که وقتی توی یه جمع سیگاری قرار میگیره حرفایی که بین سیگاری ها رد و بدل میشه رو میشنوه که مثلا سیگار استراحت داره ولی ترک نداره. کسی که سیگار رو ترک کرده اصلا از اول سیگاری نبوده. سیگار رو میشه ترک کرد، 1 ماه 2 ماه بعدش دوباره برمیگردی بهش. بابا من 30 سال 40 سال دارم سیگار میکشم، هیچ اتفاقی هم برام نیفتاده. اینا موضوعاتیه که به شدت روی ضمیر ناخودآگاه اون بچه تأثیر میذاره. از یه طرف پدر مادر معلم رو میبینه که برمیگردن بهش میگن سیگار نکش، سیگار چیز خوبی نیست، سمت دود نری بدبخت میشی. از یه طرف میاد شخصیت اول سریال محبوبش رو میبینه، بازیگر معروفی رو میبینه که بهش علاقه داره، خواننده معروفی رو میبینه که عشق میکنه با صداش. اینا همه دارن سیگار میکشن و سیگار رو خیلی قشنگ و خوشگل بهش نشون میدن. کدوماش جذاب تره؟ اون جوون و نوجوون کدومو انتخاب میکنه؟ من خودم عاشق سیگار کشیدن بهروز وثوقی بودم تو فیلماش، همسفر، قیصر، ممل آمریکایی. حال میکردم با سیگار کشیدنش، عشق میکردم با سیگار کشیدنش و قطعاً بی تأثیر نبوده تو سیگاری شدن من. شما همین الان تو مغزتون داره معروف ترین سکانس سیگار کشیدن بازیگر محبوبتون رژه میره. تو همین کامنت ها بنویسین کدوم سکانس بود که باعث شد شما خیلی حال کنین با سیگار کشیدن. ما همه توی این بمباران ذهنی گیر کردیم و این راه دقیق و درست تبلیغاتیه که دقیقاً این شرکت‌های دخانیاتی دارن انجام میدن برای جذب مشتری بیشتر. و جالبه بدونید تأثیر همین بازاریابی، تأثیر همین قشنگ نشون دادن سیگار توی فیلم‌ها و سریال‌ها، نتیجه شده چی؟ نرخ افراد زیر 18 سالی که سیگاری شدن از عدد 1.3% رسیده به 35.4% تو این سالها. و این عجیب غریبه. جوون زیر 18 سالی که سیگاری بشه یه مشتری توپ و فوق‌العاده است واسه این شرکت‌های دخانیاتی، چون حداقل 30 سال 40 سال 50 سال میاد از اینا خرید میکنه، استفاده میکنه و یه جون عجیب و غریب به این شرکت‌ها میده. و اون بچه با کشیدن اولین نخ سیگارش چه اتفاقی براش میفته؟ اینو توی ویدیوی بعدی کاملا بررسی میکنیم و میبینیم این شستشوی مغزی مهمترین دلیل سیگاری شدن بچه هاست. ازتون میخوام به این موضوع به این شکلی که امروز بهتون گفتم فکر کنید. وقتی با این دید به دنیای اطرافتون نگاه کنید میبینید که چقدر این شرکت‌های دخانیاتی رخنه کردن تو جاهای مختلف و از جهات مختلف دارن سیگار کشیدن و قشنگ نشون میدن به ما و چه هزینه گزافی دارن میکنن توی هالیوود، توی سینماها، توی شبکه‌های خانگی که الان مد شده توی کشور خودمون. حتی برید بخونید سیلوستر استالونه، بازیگر معروف فیلم راکی، برای نشون دادن سیگار توی 3 تا از فیلماش فقط $500,000 از یکی از شرکت‌های دخانیاتی گرفته. برید در مورد این موضوعات تحقیق کنید، ببینید چی کار دارن با همون میکنن، چه جوری دارن با جون جوونا، با جون مردم بازی میکنن. وقتی با این دید به قضیه نگاه کنی دیگه اجازه نمیدی این تفکرات غلط، این باورهای غلط وارد مغزت بشه و ناخودآگاهاً مغزت گارد میگیره نسبت به این شستشوی مغزی که داره انجام میشه. یکی از کلیدهای مهم دوره همینه
که بعد از جلسه بعدی یه ویدیو در موردش کامل درست میکنیم و دوباره کلیدهای دوره رو کامل مرور میکنیم و کلیدهایی که تا اینجای دوره اضافه شده به کلیدهای قبلی رو میشینیم در موردش بحث میکنیم و نقشه راه کامل بهتون میدم. خب دوستان این جلسه رو خیلی طولانیش نمی کنم. ممنون از همراهیتون، ممنون از وقتی که میذارین، ممنون از تصمیم قشنگی که برای زندگیتون گرفتین و قطعاً با هم دیگه به هدفی که همین الان توی ذهنتونه و دارین براش تلاش میکنین خواهیم رسید. اینو 100% بهتون قول میدم. تجربه ثابت کرده این دوره بالای 97% بازدهی داشته، بالای 200,000 نفر باهاش سیگار ترک کردن و بعد از دوره هم قرار نیست رها بشین. قراره بهتون برنامه روزانه بدم، روز اول ترک، روز دوم ترک، روز سوم ترک، با هم دیگه همراهیم تا جایی که دیگه کاملا رها بشین و آزاد بشین و آزادانه زندگی کنین. اگر کانال یوتیوبمون هنوز سابسکرایب نکردین این کار رو انجام بدین همین الان، اون زنگوله بغلش رو بزنین. دوره داره به جاهای خوبی میرسه، به جاهای حساس ماجرا میرسه و خیلی این ویدیوها مهمه. زدن این زنگوله باعث میشه براتون نوتیفیکیشن بیاد. دوره ها رو از دست ندین، پا به پای من حرکت کنین و در نهایت به نتیجه دلخواه برسیم که تبدیل شدن به یه آدم غیر سیگاری شادابه. به امید سلامتی همه مردم جهان، مخلص.